سازش در اثناء رسیدگی یک پرونده‌ای بود. درخواست سازش جداگانه خودش از دادگاه تقاضا می‌شد. داوری هم دقیقاً همینطوریه. یعنی ما میایم بدون اینکه یک رسیدگی به پرونده‌ای شده باشه، یک پرونده‌ای تشکیل شده باشه در دستگاه قضایی، میایم چیکار می‌کنیم؟ میگیم اختلافات آینده و آتی که ممکن است بین من و شما در مقام خریدار و فروشنده، در مقام کارمند و کارفرما و کارگر و در هر مقامی که هست، اختلافاتی که ممکن است در آینده حاصل بشود از طریق داوری حل و فصل کنیم. یعنی چی؟ یعنی ما میایم یک نفر رو یا چند نفر رو به عنوان یک داور انتخاب میکنیم، میگیم آقا تو قراردادمون مینویسیم که اگر اختلافی حاصل شد در آینده شما چند نفر بیایید پرونده ما رو رسیدگی بکنید، اختلاف ما رو حل و فصل بکنید، بدون اینکه نیاز باشه پرونده من به دادگاه ارجاع بشود. این مخلص کلام داوریه.